مخاطبین از رسانه پشت ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه میگه که منم داشمی رو های گلزار جابجا. به نام نامی یزدان پذیرا می شوید آیا که بازم افشاگری کنیم ماها امثال گلزارها را. هم صحبت خلاصه ولش کن، فعل قافیه رو ول کن. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه. در طول 20 روز گذشته رکورد بیننده ها رو ماجرای ازدواج گلزار در تمام پلتفرم های سوشیال مدیا شکوند و یکی از رسانه‌هایی که حالا خیلی از طرفداران گلزار هم به دنبال شنیدن یک سری اخبار بودن، رسانه پشت پرده بود، ماجرای ازدواجش، ماجرای رابطش با آیسان که در طول این چند سال گذشته ما حسابی به این موضوع پرداخته بودیم و امروز در برنامه پشت پرده می‌خوایم افشا کنیم یه سری از پشت پرده های گلزار رو و ماجرای یک فیلم لو رفته از پارتی گلزار که با امین حیایی رفته بود توی این پارتی و این پارتی مال اواسط دهه 80 بود، سال 83-84 که حسابی برای گلزار حاشیه به وجود آورد. اون موقع یه دونه از این موبایل های چند مدل موبایل های شلنگ و تخته‌ای نوکیا و نمیدونم نوکیا 6630 و 6620 و سونی اریکسون اینا خیلی تو ایران مد بود و این فیلم ها بلوتوسی رد و بدل شد. دیگه خبری نبود از فیلم های پارتی گلزار و خیلی از این افراد. اگه توجه هم کرده باشید الان بعد از اینکه این تلفن‌های هوشمند اومد و یه مقداری دسترسی مردم به سوشیال مدیا بیشتر شد، دیگه خبری از فیلم لو رفته پارتی و نمیدونم اکس پارتی و این چیزا نیست و حالا اکتفا میکنم به موضوعات دیگه مثل نمیدونم ازدواج و طلا. همچون داره آپدیت میشه اصطلاحاً این ماجرای اصطلاحاً بازیگرها هر دفعه برای خودشون یه سری حاشیه ها درست میکنن. اما این فیلم خب خیلی اون زمان ها لوش 10-15 سال پیش یادشون هست که چقدر سر و صدا به پا کرد. امروز میخوام راجع به پشت پرده این فیلم با شما صحبت بکنیم و ببینید که اصلا این ماجراش چی بوده و چه اتفاقاتی رخ داده بوده. شروع میکنیم. اول این فیلم رو نشون دادن، ببینید که داستان این فیلم چی بوده و جوابی گلزار چی بوده اون موقع، چون خیلی دیدم این فیلم وایرال شده بود از پارتی گلزار و امین حیایی تو این چند وقت گذشته. میخوام یه سری به گذشته بزنیم و راجع به پشت پرده‌های این ویدیو پارتیش برای شما بگیم. تصاویر این پارتی رو میبینید که حالا یکم میتونیم با صداش بکنیم. البته من صداشو بستم. خانم‌های مختلف، حتی فیلمی که دارن میگیرن این دختره و بعد از اون هم اینجا شما تصویر گلزار رو میبینید کنار در و دافا امین حیایی و چند تا از افراد دیگه که قشنگ مشخص روی هوا هن و دارن حال میکنن که اون موقع این فیلم حسابی وایرال شد توی بلوتوث های موبایل ها. این فیلم اومد بیرون و هیچ کم نفهمید که اصلا اصل ماجرا چی بوده. چند سال بعدش یعنی اواسط شهریور ماه سال 1388 تو بحبوحای اون اتفاقات ایران و ماجرای موج سبز و ماجرای اعتراضات مردم کف خیابون به صورت نامحسوس خبر بازداشت گلزار در یکی از پارتی‌ها منتشر شد که اون موقع زیاد این موضوع وایرال نشد که چون مردم خیلی درگیر اخبار سیاسی بودن، موضوعات مختلف بودن، ماجرای میرحسین موسوی و اتفاقات دیگه‌ای که توی ایران رخ داده بود. خیلی این قضیه وایرال نشد سال 88. اما همون سال 88 که اگه بخوام تاریخ دقیقش هم بگم 3 شهریور ماه سال 1388 گلزار دوباره در یکی از پارتی‌های تهران بازداشت میشه. بعد از اون بازداشت میاد یک مصاحبه‌ای با یه سری از این خبرگزاری ها میکنه و میگه که این فیلمه که لو رفته بوده
توی خونه امین حیایی بوده، تولد امین حیایی بوده، تولد اصطلاحاً خواهر خانوم امین حیایی، خانم نیلوفر خوشخلق اگه اشتباه نکنم بوده، که برادر خانومش داشته فیلم میگرفته. بعد از یه مدتی موبایل برادر خانومه رو میدزدن، این تصاویر داخل موبایله بوده و بعدش هم لو میره که ما رفتیم شکایت کردیم و این، اما دستمون به تخم آقای باقر هم بند نبوده. اینجوری اومد قضیه رو ماسمالی کرد. اما آقای گلزار یادش رفته که در این اکس پارتی که ایشون شرکت کرده بوده 60 تا در و داف و 60 تا پسر هم بودن که یادشون بوده که این مراسم کجا بوده. حالا شما ممکنه یه چیزی زده باشی اون موقع و یادت نباشه که ماجرا از چه قرار بوده. ماجرا این بوده که اواسط دهه 80 سال 84 توی منطقه حالا تهران پارس، حالا مناطقی که من میگم با توجه اینکه حالا من خودم بچه تهران نیستم و بچه نفر تهران و با کلاس لکچر نیستم، این اطلاعاتی که من از منبعم گرفتم که خودش دقیقاً تو همین پارتی حضور داشته، از پارتی کنای خوب تهران هست. حالا اسم سری افراد بیارم قطعاً یه عده براشون تجدید خاطره میشه. میگه که توی تهران پارس، حالا اون سرای تهران پارس که میرید به سمت شمال، حالا مثل این که میرن سمت رودهن، پشت جنگل های سرخ حصار، حالا اینایی که دارم میگم مثلا نمیدونم کجاست، فقط حالا منبعم و آدمای معتمد من اطلاعات من میگه. یه سری اونجا ویلا هست که توی این ویلاها تا دلتون بخواد پارتی و چیزهای مختلف برگزار میشه. این باقی که توش اینا رفته بودن اکس پارتی رو انجام داده بودن، شخص بوده مال آقای محمد میغانی که الان هم این بنده خدای محمد میغانی گویا فوت شد، اووردوز کرده بود، اینا مثلا کوک میزد و اینا. مهدی نجفی هم توی این باغ زیاد پارتی میکرده. اما کسایی که توی این پارتی بودن به همراه گلزار امین حیایی که توی ویدیو بودن، میگن مهناز افشار بوده، حدیث فولادوند بوده، رامبد شکرابی بوده و خیلی از افراد دیگه که بعد از اینجا افترش رفته بودن خونه گلزار اون موقع توی فرشته. ساقیشون هم شخصی به اسم سهیل امیری بوده که البته اسم اصلیش حسن بوده. یعنی قابل توجه گلزار و رفقاشون که میگن اینجا تولد خواهر خانمش بوده. سلطان من اسم ساقی و باغم دارم میگم بهتون، خواستم در جریان قرار بگیری. و بعد از اون دوباره یه پارتی دیگه تو اون سالونه میگیرن. یه شخص دیگه‌ای به اسم میثم کشاورز که داییش رئیس کلانتری اون منطقه بوده میاد و اصطلاحاً آدما رو میفروخته تو جای مختلف. میگن 1 میلیون هم میگرفته واسه آدم فروشی و اون موقع همه رو برمی‌دارن میبرن تو مسجد. انقدر تعدادشون زیاد بوده توی اون پارتیه، همه رو برداشته بودن برده بودن مسجد. بعد اون موقع هم میگفتن پنجره ها رو سیاه میکردن، یا کاغذ سیاه میزدن یا پتو سیاه میزدن، چون اینا وقتی قرص ایکس میخوردن نباید نور باشه که راحت بتونن حالش رو ببرن و اصطلاحاً کاری که میخوان انجام بدن بتونن اونجا راحت‌تر انجام بدن. که بعدش گلزار لابی میزنه و امین حیایی هم چند وقت ممنوع کار بوده، ولی خب اون موقع چون موبایل بوده و آنچنان سوشال مدیا مطرح نبوده، قضیه خیلی سوسکی و نرم از بغل ماجراش جمع میشه. که بعدش حاشیه میفته که آره گلزار قرار بوده با هدیه تهرانی ازدواج بکنه و یه مدت میگفتن با ساره بیات، بعد گفتن الناز شاکردوست، قبلترش میگفتن مهناز افشار، اما چیزی که مشخص بود گلزار گردنگیرش ضعیف بوده. و جالبه زمانی که این پارتی ها رو میرفته آیسان هنوز مدرسه هم نمیرفته فکر کنم اون موقع ها که ایشون توی پارتی ها بوده، 7-8 سالش بوده، 7 سالش تازه شروع کرده بوده، مثلا کلاس اول و اینا رو شروع می‌کرد. ایشون توی پارتی ها و جای مختلف دیگه به هر حال آیسان شوگری زده برای خودش به رگ. بعد از اون گلزار رفته بوده که با یه خانومی که شوهر داشته وارد رابطه میشه که این شوهرش یکی از سردارای نمیدونم سپاه بوده، یکی از این نهادهای کلوف ملوف بوده که گلزار از ایران فرار میکنه میره دبی که اونجا باز علی کریمی پیگیر پروندهش میشه که بتونه پروندهش رو سفید بکنه. توی دبی هم گویا داشته رانندگی میکرده با مشروب و چیزهای مختلف. اون موقع علی کریمی
بایر مونیخ بازی میکرده و توی شهر مونیخ زندگی میکرده و با این شیخ میخای امارات رفیق بوده. یه بارم که میگیرنش میخوام بندازنش زندان، 24 ساعت که توی زندان بوده، خود علی کریمی زنگ میزنه به این شیخ میخا و کسایی که اونجا باشون رفیق بوده و همبازی بوده، چون به هر حال علی کریمی توی امارات قطبیه و میپرستنش و خیلی رابطه های خوبی اونجا داره. زنگ میزنه با یه تلفن ماجرای گلزار رو جمع میکنه. در اتفاقات بعد از کشته شدن مهسا امینی هم گلزار جز معدود آدم‌هایی بود، یا قبلش هم همینطور جز معدود آدم‌هایی بود که تو صدا و سیما اجرا میکرد. و جالبه که مدیر شبکه 3 که زیرا به عادل فردوسی پور زد دم گلزار رو میدید و گلزار کسی هستش که بسیار پرنفوذ و ارتباط داره با آدم‌هایی که حکومتی هن و تمام این اتفاقات بعد از کشته شدن مهسا امینی هم جالب بدونید که باعث شد که حتی یه دیداری هم با جبلی رئیس صدا و سیما داشته باشه و یه حکومتی تمام عیار و شیش آتیشه است که در طول این یکی دو سال گذشته هم دیدید دیگه در هیچ یک از پروژه‌های سینمایی بازی نکرده. بازم میگم یه سوپر استار، آدم معروفیه، اما در طول این 2-3 سال گذشته در هیچ کدوم از فیلم‌ها و سریال‌های موفق بازی نکرده و فقط پول اسپانسرها رو گرفته، مفت خورده، مفت خوابیده و 24 ساعت هم در حال ورزش کردنه. حالا نه فعالیت مختلف سینمایی یا کنسرتی، نه چیزی، کنسرت هم بره که عملاً ورشکسته میشه. می‌خواستم یه اشاره ریزی کرده باشم به این ماجرای اصطلاحاً پارتی گلزار، چون دیده بودم خیلی این قضیه وایرال شده. و در صورت مرسی که تا این لحظه با ما بودید. اگر دوست داشتید کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.